طالبان وزارت امور زنان را رمزی و کم ثمر خوانده تشکیل اداره جدید فعال امور بانوان را وعده کرده است. در این باره سپوتنیک تاجیکستان خبر داد. ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان وعده داد که این گروه برای زنان اداره نوی فعالتر و مؤثرتر تشکیل خواهند کرد. با گزارش بخشی در پارس تودی، مجاهد روز دوشنبه 20 سپتامبر در پی حفظ وزارت امور زنان در افغانستان وعده تشکیل اداره نو را داده است. اداره زنان در آینده در چارچوبه شریعت اسلامی تنظیم خواهد شد و ضرورت نیست که نام آن اداره وزارت باشد، اظهار داشته است سخنگوی طالبان. او افزود که وزارت امور زنان در افغانستان در عهد نظام پیشین یک اداره رمزی بوده عملا کار انجام نمیداده است. این در حالی است که گروه طالبان وزارت امور زنان را به وزارت امر به معروف و نهی از منکر تغییر داده است. همچنین در حکومت موقته طالبان هیچ نماینده از زنان حضور ندارد. در همین حال طی روزهای آخر شماره از زنان در کابل و دیگر ولایت‌ها با نشان اعتراض از نقض حقوق‌هایشان گردهمایی تشکیل کردند. جنگیان طالبان برای پراکنده کردن همایش زنان از گاز اشک‌آور و زور استفاده کردند. این در حالی است که طالبان گفت حقوق بشر از جمله زنان را رعایت می‌کنند، اما گزارش‌ها از مناطق افغانستان وضع برعکس را نمایش می‌دهد.